سلام به روحی ماه همه شما عزیزای دلم که با حضور قشنگتون و پیام‌های پر از عشق و مهربونیتون آرامش رو به قلب و روحم هدیه میدید. سحر هستم، راوی سرگذشتای شما در کانال جادوی داستان با سحر. امشب اومدم تا قسمت 14 از سرگذشت فرشته رو تقدیم حضورتون کنم. اگه موافقی چراغ‌ها رو کم نور کنید و چشمای قشنگتون رو ببندید و ذهنتون رو از هیاهوی دنیا رها کنید تا با هم بریم روایتی رو بشنویم که روزگاری زندگی واقعی یک انسان بوده. الانم جز من و تو کسی تو خونه نیست. هر از گاهی باغبون میاد که اونم اجازه وارد شدن به ساختمون اصلی رو نداره. وقتی گفت من و تو تنهاییم نمیدونم چرا یهو هول ورم داشت. من از نزدیک شدن به مردا خیری ندیده بودم. چطور جرأت کرده بودم و بی خبر از همه به خونش اومده بودم. به هر حال اونم یه مرد جوان بود. واسه همین ترسیده کیفم رو بغلم فشردم و روی مبل نشستم. نریمان با دقت نگام کرد و گفت: چت شد؟ چرا یه دفعه رنگت پرید؟ لب کشیدم و با دلهره نگاش کردم. حس کردم لحن کلامش عوض شده. تو صورتش چهره بدجنس و کریه منصور رو میدیدم. درست عین همون روزی که تو اون مکانیکی لعنتی اون بلا رو سرم آورد و ازم عکس گرفت و با همون عکس‌ها بدبختم کرد. با خودم گفتم ای خاک بر سرت فرشته. اگه این مردم بخواد بلایی شبیه منصور سرت بیاره دستت به کجا بنده؟ با چه اعتمادی پا شدی همراهش اومدی خونش؟ عرق سردی رو تیره کمرم نشسته بود. نریمان داشت با هم حرف میزد اما من هیچ صداش رو نمیشنیدم. انگار دستی منو گرفته بود و پرتم کرده بود تو اون انباری سیاه و تاریک، تو اون اتاقی که بدون پنجره که هرچی فریاد میزدم صدام به کسی نمیرسید. دستی یقه لباس عروسمو گرفت و منو هل داد وسط اتاق. با زانو زمین خوردم و آخی از درد گفتم. منصور اومد بالای سرم. با لبخندی ترسناک و عجیب نگام کرد و گفت: چه خوب موقع افتادی تو تله. آخ که امشب چه شبی بشه. بعد خم شد و زیر بازومو گرفت و مجبورم کرد بلند شم. تن لرزونمو گرفت و زیر گوشم زمزمه کرد: نظرت چیه همین امشب اینجا کارو تموم کنیم دختر نعیم؟ ها؟ و حالم داد سمت دیوار. وقیحا نمیخندید و نگام میکرد و تو همون خنده ها گفت: البته که تنهایی مزه نمیده. تو رو باید دست تک تک مردای این شهر بدم تا تلافی گندی که آقات به زندگیمون زد در بیاد. عین بید میلرزیدم و گریه میکردم. جیغ میزدم. خدا رو صدا میزدم و التماس میکردم دست از سرم برداره. صدای جیغام تا خود آسمون میرفت اما فریاد رسی نبود انگار. یه دفعه انگار اما دستی منو گرفت و از اون اتاقی که تاریک و نمور کشید بیرون. افتادم وسط سالن خونه مردی که تا اون روز مردونه حمایتم کرده بود. صورتی رنگ پریده و احتمالاً خیس از عرق و جسمی یخزده روی زمین افتاده بودم و نریمان وحشت زده داشت نگام میکرد. چشم بازم رو که دید هراسون نزدیکم شد و تلفنی که دستش بود و کنار گذاشت. اوف، فرشته خوبی؟ چت شد یهو؟ به خدا که جون به لبم کردی. مات و محبوط نگاش کردم. به سمت آشپزخونه دوید و خیلی زود با لیوانی آبقند برگشت. کنارم نشست. دست زیر سرم گذاشت و کمکم کرد از جا بلند شم. تمام تنم خیس عرق بود و قلبم انگار تو دهنم میزد. اصلا نفهمیده بودم چه اتفاقی افتاده. برای لحظه ای انگار به اون روز تلخ برگشتم. تک تک لحظاتی که تلاش زیادی برای فراموش کردنش کرده بودم خیلی واضح جلوی چشمم ظاهر شده بود. نریمان نگام کرد و با نگرانی گفت: نیازی هست بریم دکتر؟ با صدایی که احساس می‌کردم حتی خودمم درست نمی‌شنومش گفتم: چی شد یه دفعه؟ نمیدونم. نشسته بودی رو مبل. داشتم باهات حرف می‌زدم. نمیدونم چی شد که یه دفعه رنگت شد. اینهو گچ دیوار. چشمات باز بود. اما انگار تو دنیای دیگه‌ای بودی. بعدم تا اومدم به خودم بیام، افتادی رو زمین و از حال رفتی. هرچی سعی کردم به هوشت بیارم فایده‌ای نداشت. داشتم زنگ می‌زدم به دکتر که چشم باز کردی. کمک کرد روی مبل بشینم. از تماس دستش به دستم و اون همه نزدیکی معذب شده بودم. خودمم نمیدونستم چی سرم اومده. فقط میدونستم لحظات سخت و عجیبی رو پشت سر گذاشته بودم. نریما روی مبل کنار دستم نشست و نگران گفت: بهتری؟ نمیخوای ببرم دکتر؟ سری تکون دادم. نه، خوبم. فقط یکم سرم درد میکنه. مکسی کرد و با تردید گفت: میگم اگه میخوای، یعنی اگه بخوام الان عاقت خبر کنم. منظورم اینه که راضی هستی؟ با تردید نگاش میکردم. اگه میخواست بلایی سرم بیاره دلیلی نداشت این همه اصرارش به محرمیت. واسه همین دلو به دریا زدم و با صدای ضعیفی گفتم: محرمیت واسه چه مدت؟ دستاشو تو هم قلاب کرد و گفت:
اگه من باشه که میگم همین الان بریم برای عقد دائم. اما اگر هنوز تو تردیدی داری توی تصمیمت، هر چی که تو بگی. کلافه گفتم 6 ماه. بعدش هرچی شد، هر تصمیمی گرفتم تحت فشارم نمیذارید. لیوان آب قندو به سمتم گرفت. چشم، هرچی شما بگی خانم. فقط دهنتو با این آب قند شیرین کن. برو بالا یکم استراحت کن. من میرم 1 ساعته برمیگردم. ترسیده گفتم اگه مجید اومد اینجا چی؟ یکی رو میفرستم تو حیاط باشه. خیالت راحت. مجید جرئت نمیکنه بیاد اینجا. سکوت کردم و بعد از رفتن نریمان با قدمایی سست از پله‌ها بالا رفتم. باورم نمیشد قرار محرمش بشم. از اون اتاق دود زده و تاریک رسیده بودم به همچین عمارت بزرگی. درست وسط بهشت. وارد اتاقی شدم که قبلا اونجا خوابیده بودم. سرم به شدت درد میکرد. روی تخت دراز کشیدم و بعد از کلی دست به دست شدن بالاخره خوابم برد. از خواب که بیدار شدم نزدیکای ظهر بود. از اتاق بیرون اومدم و رفتم طبقه پایین. نریمان خونه بود و از آشپزخونه صدای به هم خوردن ظرفا به گوش میرسید. وارد که شدم نریمانو دیدم که مشغول چیدن میز بود. سلام که کردم با لبخند به سمتم برگشت. خوب خوابیدی؟ کم کم داشتم میومدم صدات کنم. بیا بشین که از بیرون غذا گرفتم. تشکر کردم و معذب پشت میز نشستم. به خاطر خواب بد موقع تمام بدنم درد میکرد و حسابی کسل بودم. نریمان اما انگار حسابی پر انرژی بود که با خوشحالی نشست روبروم و گفت ساعت 9 یکی از دوستای قدیمی میاد برای خوندن خطبه محرمیت. مشکلی که نداری؟ نه ضعیفی گفتم. نریمان غذامو کشید و گذاشت جلوم و گفت ناهار تو بخور. میخوام یه چیزی نشونت بدم. تو سکوت مشغول خوردن غذام شدم. اشتهایی برای خوردن نداشتم. اما نریمان اونقدر اصرار میکرد که مجبور شدم چند لقمه‌ای بخورم. ترس از آینده راه گلوم رو بسته بود. بعد از نهار با راهنمایی نریمان به سمت نشیمن خونه رفتم. چند پاکت روی میز بود. کنجکاو گفتم اینا چیه؟ با محبت گفت دوست داشتم با هم بریم خرید. اما دیدم یکم خسته‌ای. اینا رو با سلیقه خودم گرفتم. از هر کدومم چند مدل گرفتم که هر کدوم رو پسندیدی همون رو برداری. با تعجب جلو رفتم. نگاهی به داخل پاکت‌ها انداختم. توی یکی از پاکت‌ها چند جعبه سرمه‌ای رنگ بود. یکی از جعبه‌ها رو بیرون کشیدم و بازش کردم. یه سرویس طلای سنگین با نگینای زمرد. با چشمایی گرد شده از تعجب نگاش کردم. اینا واسه کیه؟ خندید و نزدیک شد. باقی جعبه‌ها رو هم به نوبت باز کرد و گذاشت جلوم. 4 تا سرویس طلای سنگین بود. برای خانم همسایه است. آوردم اول تو ببینی بگی کدوم برازنده تره، بعد برم 2 دستی تقدیمش کنم. این چه سوالی آخه دختر؟ خب معلومه که واسه توئه. از بینش 2 تا رو به سلیقه خودت انتخاب کن. گفتم خسته‌ای شاید نتونی بیای خرید. اگرم هیچ کدومو پسند نکردی بازم مشکلی نیست. بعد از عقد میریم خرید. اش توی چشمام حلقه زد. چطور باور میکردم این همه محبتو؟ انگار خواب بودم. شایدم واقعا همه چیز خواب بود. داشتم به این فکر میکردم که خوابم یا بیدار که با صدای نریمان به خودم اومدم. دلم میخواد موقع خوندن محرمیت یکی از این سرویس ها رو به گردن داشته باشی. سرمو انداختم پایین و گفتم اما اینا خیلی زیاده. من نمیتونم. اخ میکرد و گفت چیو نمیتونی؟ اگه پسندت نیست میریم عوض میکنی. ولی حتما باید 2 تا سرویس رو برداری. من دوست دارم همیشه طلا تو دست و گردنت باشه. با اصرار نریمان از بین 4 تا سرویس طلای سنگین 2 تا رو انتخاب کردم. یکی رو به سلیقه خودم و یکی رو به سلیقه نریمان. بعدم قرار شد بریم بازار و برای مراسم شب خرید کنیم. یه دستکت و دامن کرم رنگ با یه کفش پاشنه بلند شیری، یه روسری کوتاه کرم رنگ و یه کیف نباتی رنگ شد لباس مراسم عقدم. اگر روز قبل کسی بهم میگفت تا فردا شب محرم این مرد میشی، میگفتم حتما عقلش رو از دست داده. اما همه چیز جوری چیده شده بود که نمیخواستم و نمیتونستم نبگم به نریمان. کنارش حال خوبی داشتم. انگار تمام غم و غصه هام رو فراموش کرده بودم. مردی کنارم بود که چشم هر کسی رو به خودش خیره میکرد. قد بلند و خوش قیافه، خوشتیپ و ثروتمند و از همه مهمتر به ظاهر عاشق. میگم به ظاهر چون هنوزم که هنوز بود نمیتونستم اونطوری که باید بهش اعتماد کنم. یعنی کلاً به هیچ مردی نمیتونستم اعتماد کنم. حتی نریمانی که ناجی تمام این سالهام بود. با خودم فکر میکردم که دیگه چی میخوای از زندگی فرشته؟ به قول فریده که تلفنی باهاش حرف زده بودم، اگه بهش جواب رد میدادم باید به عقلم شک میکردم. ساعت هنوز 8 نشده بود وقتی با کلی خرید برگشتیم خونه. چند دست لباس راحتی هم خریده بودم. همراه آقا چند زن و مردم به عنوان مهمان و شاهد محرمیت ما اومده بودن.
نریمان از بیرون غذا و شیرینی سفارش داده بود و در عرض کمتر از 1 ساعت همه چیز برای یه مهمونی مختصر آماده شده بود. قبل از اومدن مهمونا با چند قلم لوازم آرایشی که امروز خریده بودم دستی به صورتم کشیدم. موهای بلندم رو هم شونه کردم و رها کردم پشتم و کت و دامنم رو پوشیدم. فرشته توی آینه هیچ شباهتی به فرشته گذشته نداشت. زنی که تو آینه داشت نگاه می‌کرد از سختی‌های زیادی گذشته بود و حالا قرار بود به آرامش برسه. چشمام می‌خندید و عجیب بود. اما حتی رنگ پوستم هم روشن‌تر شده بود. آرامشی که بودن کنار نریمان نصیبم کرده بود، انگار رو تمام اعضای بدنم تأثیر گذاشته بود. ساعت از 9 گذشته بود وقتی آماده شدم. یکی از خانمایی که اونجا بود و از دوستان نریمان اومد سراغم و ازم خواست تو اتاق بمونم تا نریمان خودش بیاد دنبالم. قلبم تون تون میزد و عرق سردی روی گردنم نشسته بود. باورم نمیشد بدون هیچ کدوم از اعضای خانواده‌ام داشتم محرم نریمان میشدم. چند دقیقه بعد که در اتاق زده شد، نفس عمیقی کشیدم و اجازه ورود دادم. نریمان با کت و شلوار مشکی و پیراهن کرم رنگ و کراوات زرشکی وارد اتاق شد. دیدن لبخندش کمی دلمو قرص کرد. قدمی به سمتم برداشت و با تعجب نگاهی به سر تا پام انداخت و گفت: خیلی قشنگ شدی. خیلی. لبخندی زدم و خجل سرم رو پایین انداختم. نریمان نزدیکتر شد. اونقدر نزدیک که اگر کمی صورتم رو جلو می بردم به صورتش برخورد می کردم. با صدای آرومی گفت: میدونی اولین بار کی دیدمت؟ نگاه خیرش معذبم کرده بود. سرم رو پایین انداختم و نه ضعیفی گفتم. دست دراز کرد و چند تار موی مزاحم روی صورتم رو آهسته کنار زد. توی مراسم ختم بود که واسه اولین بار دیدمت. بچه بودی اون موقع ها. شنیده بودم تازه اومدیده. یه دختر بچه 13 ساله بازیگوش که سعی میکرد تو مراسم ختم جلوی خندش رو بگیره. اولین بار اونجا توجه هم بهت جلب شد. اون موقع ها زیاد نمی اومدم ده. اون روزم اتفاقی اومده بودم. دروغ نیست اگر بگم همون موقع با دیدنت یه حسی بهم دست داد. ندید بدید نبودم و نه، دختر زیاد دیده بودم اطرافم. اما تو اولین دختری بودی که فکرمو درگیر کرده بودی. با خودم گفتم 2 خواهر از خودت بزرگتر داری. خیالم راحت بود که سنت کمه و حالا شوهرت نمیدن. خصوصا که 2 قبل از تو بود. برگشتم شهر. سر یه جریانی مجبور شدم نامزد کنم با سوزان. اما فکر تو دست از سرم بر نمی داشت. دفعه دومی که اومدم ده توی مجلس عروسی ستاره دستمو گرفت تا دختری که میخوام واسه مجید نشون کنن رو بهم نشون بده. وقتی دیدم اون دختر تویی انگار یه چیزی تو قلبم فرو ریخت. باورم نمیشد به این زودی شوهرت بدن. امید داشتم خانواده‌ات جواب رد بدن. با خودم گفتم بعدش دیگه دست نمی‌کنم. نامزدیمو با سوزان به هم میزنم. بعدش هر کاری لازمه انجام میدم تا تو رو بهم بدن. اما تا به خودم بجنبم خبر بله گفتنت رو شنیدم. بعدش تا مدت‌ها ده نمی اومدم. ترسم از این بود که ببینم تو دست و دلم بلرزه. از گناهش میترسیدم که نیومدم. هر بارم کار واجبی پیش می اومدم، گذری می اومدم و سری برمیگشتم. تا چش تو چش نشم با دختری که نقش چشماش رو تا ابد نمیتونستم فراموش کنم. نزدیک عروسیتون که شد دیگه آروم و قرار نداشتم. اگه دست خودم بود میرفتم یه جایی خودم رو گم و گور میکردم. اما نمیشد. مجبور بودم تو عروسی تنها پسر برادرم شرکت کنم. گناه بود. اما نمیخواستم حسرت دیدن تو لباس عروس رو به دل خودم بذارم. با خودم گفتم تو که کاری نمی‌کنی که اون دختر بفهمه چقدر دوستش داری. فقط از دور تماشاش می‌کنی و حسرت می‌خوری بابت فرصتایی که مفت از دست دادی. وقتی خبر نبودن دهن به دهن چرخید، با اینکه زیاد نمیشناختمت، ولی شک نداشتم تو با اون چشمای معصومت اصلاً اهل فرار کردن نبودی. بعدش رو هم که خودت بهتر از من میدونی. تمام تلاشمو کردم تا زندگیت از هم نپاشه، چون خیال می‌کردم مجیدو دوست داری. سخت بود، اما خودم رو کنار کشیدم بلکه خوشبختی تو رو ببینم. از یه جایی به بعد اما فهمیدم تو هیچ وقت کنار مجید خوشبخت نمیشی. تصمیم داشتم یواش یواش مجیدو مجبور کنم طلاقت بده. بعدم از طریق برادرت راهت رو به شهر باز کنم و بعد یواش یواش بهت نزدیک بشم. اما تمام معادلات و نقشه هام به هم خورد. نتونستم بمونم و زجر کشیدنت رو تماشا کنم. وقتی دست رود بلند می‌کردن از خودم بیزار می‌شدم که نمیتونم ازت دفاع کنم. وقتی مجید اونجوری بهت حمله کرد دلم میخواست همونجا دستتو بگیرم و با خودم ببرمت. توی اون 2 سال هر چقدر تو زجر کشیدی من 10 برابر بیشتر از تو زجر کشیدم. از خودم بیزار بودم که نمیتونستم نجاتت بدم. 1000 دفعه با مجید حرف زدم. 100 جور وعده بعید بهش دادم. فقط و فقط واسه خاطر اینکه دست از حماقت برداره و دست تو رو بگیره و ببره خونش.
میخواستم آرامش رو تو صورتت ببینم، اما فایده نداشت. وقتی فهمیدم زن گرفته، گفتم این زندگی دیگه زندگی نمیشه. همون موقع بود که دوباره ماجرای طلاق رو پیش کشیدم. سوزانم استقبال کرد. بیشتر از اونچه که فکرش رو میکردم. تقی به در اتاق خورد و صدای شوخ اون زن به گوشم رسید. الهه خانم بود که اومده بود دنبالمون. عروس و دوماد، ما علف زیر پامون سبز شده. چی میگید به هم 1 ساعته؟ بابا، حرفای اصلی رو بذارید واسه بعد از محرمیت. خجالت زده قدمی به عقب برداشتم. نریمان دستشو به سمتم دراز کرد و با محبت نگام کرد و گفت اسمش محرمیت موقته، اما میخوام تو بدونی این قلب تا ابد برای توئه. وجودم از شوق لبریز شده بود. دست لرزونمو به سمتش دراز کردم. دستمو که گرفت و فشار داد، انگار هرچی غم و غصه داشتم پر کشید و رفت. با قدمایی مطمئن همراهش از پله‌ها پایین رفتم. هنوز محرم نشده مهرش به دلم افتاده بود. وقتی روی مبل 2 نفره کنارش نشستم و مرد میان سالی شروع کرد به خوندن خطبه عقد، پشیمون شدم از موقت بودن این محرمیت. اعتراف نریمان باعث شده بود دل و دین ببازم به این مرد. باید بله میگفتم. با گرفتن یه دستبند طلا به عنوان زیر لفظی به سمتش چرخیدم. خیره نگاش کردم. این مرد قرار بود بعد از محرمیت همه کس من بشه. پدرم، مادرم، خواهر و برادرم، رفیق و در آخرم شوهرم. نریمان هم به سمتم چرخید. با چشمای خیس از اشک نگاش کردم و اعتماد کردم به محبت ناب چشماش. فشار آرومی به دستش دادم و چشماشو که روی هم فشار داد بیما قدم بله گفتم. بله رو که گفتم نریمان نفس راحتی کشید و با خنده گفت کشتی ما رو دختر. صدای دست و کل و تبریک بلند شد. نریمان با هیجان از جا بلند شد و مشغول جواب دادن به تبریک دوستاش شد. منم در جواب تبریک گفتنهاشون تشکر کردم و هدیه‌هاشون رو به نریمان سپردم. ساعت حدوداً 11:30 شب بود که با شوخی و خنده های دوستای نریمان بالاخره مراسم مختصر ما تموم شد. تنها که شدیم تازه اضطراب و نگرانیم شروع شد. فکر تنها شدن با نریمان داشت منو به مرز جنون میرسون. نریمان سرشو گرم جمع کردن میز کرده بود و من با جسمی لرزون روی مبل نشسته بودم. نمیدونستم باید کجا برم. نریمان آخرین سری لیوانا رو تو سینی گذاشت و گفت تو چرا هنوز نشستی؟ نمیخوای بری لباس عوض کنی؟ لبخند گیجی زدم و گفتم آخه نمیدونم کدوم اتاق برم. نریمان با این حرف هم گفت آخ ببخشید، گیجم به خدا. یعنی هنوز باورم نشده همه چیز انقدر راحت جفت و جور شده. سینی رو روی میز گذاشت و نزدیکم شد. دست سردم و گرفت. بلند شدم و روبروش ایستادم. احساس می‌کردم از داخل تمام تنم داره میلرزه. دست نریمان که دور کمرم نشست، حس کردم الانه که از حال برم. حتی نمیتونستم سرمو بالا بگیرم. که نریمان زیر گوشم زمزمه کرد یکی نیست من بگه بعد این همه سال به یارت رسیدی، بعد داری خونه رو جمع می‌کنی؟ به خدا حق داری هرچی بهم بگی. آهسته گفتم نه اصلا اشکالی نداره. منم به یکم خلوت کوتاه با خودم نیاز داشتم. دستمو گرفت و منو به سمت پله‌ها کشوند. از شدت اضطراب حالت تهوع گرفته بودم. همش یاد منصور و برادرش میافتادم و دعا می‌کردم لااقل اون شب نریمان کاری به کارم نداشته باشه، چون زمان نیاز داشتم تا بتونم با خودم و اون محرمیت ناگهانی کنار بیام. اتاق نریمان، یا شاید بهتره بگم اتاق مشترک ما، یکی از بزرگترین و پرنورترین اتاقای خونه بود. پنجره‌های قدی بلندش به حیاط بزرگ و پردار و درخت خونه باز می‌شد. حیاطی که پر بود از درخت نارنج و لیمو و سرو و زیتون و چند درخت بید مجنون بزرگ. پنجره که باز می‌شد یه تراس تقریباً 9 متری روبرون بود که وقتی از اونجا به بیرون نگاه می‌کردی انگار وسط خود بهشت بودی. غرق تماشای آسمون و ستاره‌ها بودم و هنوز نتونسته بودنم تو اون خونه رو حذف کنم که دستی دور کمرم حلقه شد. لبخند محوی زدم و به عقب برگشتم. نریمان بود. خسته نیستی؟ نمیخوای بخوابی؟ نگاهی به اتاق انداختم. یه تخت 2 نفره بزرگ با ستر و تختی زرشکی رنگ. نریمان آهسته گفت من و سوزان ما مدت‌های زیادی فقط همخونه بودیم. این تخت هم کاملا نو و جدیده. میخوام خیالت راحت باشه که اولین بار قراره یه زن روی این تخت بخوابه. راستش به تنها چیزی که فکر نمی‌کردم این مسئله بود. مشکل من چیز دیگه‌ای بود. چیزی بزرگتر از اون حرفا. چیزی که حتی شرمم میشد به زبونش بیارم. لبخند محوی زدم و گفتم من کجا میتونم لباسمو عوض کنم؟ سرش رو جلو آورد. بوسه گرمی روی گونه یخ زدم زد. انگار از درون گرم شدم. اما این باعث نمیشد که اضطراب و نگرانیم کم بشه. اشاره‌ای به در کوچیکی کرد که هیچ متوجهش نشده بودم. ازش جدا شدم و به سمت در رفتم.
وقتی بازش کردم یه فضای تقریباً 5-6 متری روبروم بود که دور تا دورش کمد و قفسه و کش و کار شده بود. کل کمدم خالی بود. نریمان بی حرف رفت بیرون و کمی بعد با لباسایی که خریده بودم برگشت. زیر لب ازش تشکر کردم و در اتاقکو بستم و لباسامو عوض کردم. یه بلوز و شلوار راحتی ساتن. موهای بلندم رو هم ساده پشت سرم بافتم. اما کش مویی نداشتم که پایینش ببندم. وقتی بیرون رفتم نریمان روی مبل تک نفره نشسته بود و غرق فکر بود. منو که دید لبخندی زد و از جا بلند شد. دستی به بازوم کشید و با محبت گفت چقدر تو این لباس قشنگ شدی. انگار چند سال کوچیک‌تر شدی. دستش که دور کمرم حلقه شد کم مونده بود از شدت اضطراب خفه شم. دوباره یاد اون 3 روز لعنتی افتاده بودم. واسه همین دلم میخواست پسش بزنم. اما از ترس از دست دادنش این مجسمه خشکم زده بود. نریمان که انگار متوجه حال روزم شده بود کمی ازم فاصله گرفت و خیره شد به چشمای خیس اشکم و بهت زده گفت فرشته گریه چرا؟ گریم شدت گرفت. دست روی دهنم گذاشتم و میرمق روی تخت نشستم. نریمان آشفته و پریشون کنارم نشست. دستی به کمرم کشید و گفت چت شده فرشته؟ چرا به این حال روز افتادی؟ من که کاری نکردم. حقیق کنن نالیدم. نمیتونم. من نمیتونم. و گریم دوباره شدت گرفت و دستم روی صورتم گذاشتم. نمیدونستم نریمان چه عکس العملی نشون میده. انتظار بدترین برخوردار رو داشتم. نریمان اما به نوازش کردن کمرم ادامه داد و با ملایمت گفت ببخشید. من اشتباه از من بود. باید بهت فرصت میدادم. بعد دستم رو گرفت و بوسه آرومی به پشت دستم زد و زمزمه کرد بیا دراز بکش. منم قول میدم تا زمانی که تو آمادگیشو نداشته باشی کاری به کارت نداشته باشم. روی تخت دراز کشیدم. از خودم بدم میومد که اینقدر ضعیف و ناتوان بودم. نریمان کنارم دراز کشید و مشغول بازی با موهام شد و اونقدر زیر گوشم حرف زد و دلداریم داد که کم کم اون حس عذاب وجدان شدیدی که داشتم از بین رفت و تونستم چشم روی هم بذارم و بخوابم. رفتار نریمان زمین تا آسمون با چیزی که من تو تصوراتم داشتم فرق داشت. فکر می‌کردم مردی با اون همه جذبه و کمال و جمال حتما با این رفتار من تندی میکنه یا بی‌محلم میکنه. اما محبتش بی‌دریغ بود. فردای اون روز اول کل خونه رو نشونم داد. یه حیاط نقلی هم پشت خونه داشتن که چند بوته گل رز و گل محمدی توش کاشته شده بود. از فکر خانم اون خونه بودن غرق لذت بودم. هیچ دلم نمیخواست سیما خانم برگرده. دلم میخواست خودم همه کاره اون خونه باشم. خودم گردگیری کنم و آشپزی کنم. اما نریمان مخالف من بود. میگفت نمیخوام وقت تو با اینجور کارا تلف کنی. حتی ازم خواست از کارم استعفا بدم و سرمو گرم خوندن درس کنم. میگفت برو دانشگاه یا برو هنری که بهش علاقه داری رو یاد بگیر. میگفت واسط معلم سرخونه میگیرم تا واسه کنکور باهات کار کنه. یه هفته از محرمیتمون گذشته بود. یه هفته‌ای که نریمان مرد و مردونه سر قولش مونده بود و من هرچی تلاش میکردم تا کمی بهش نزدیک بشم نمیتونستم. به محض اینکه کمی از اون حالت عادی فراتر میرفت بدنم قفل میشد و چنان لرزشی به جونم میافتاد که مهارش از دست من خارج بود. با وجود اینا نریمان نمیذاش عذاب وجدان داشته باشم و مدام نازمو میخرید و به هم محبت میکرد و میگفت درکم میکنه و هیچ عجله‌ای برای نزدیک شدن به من نداره. بابت این رفتاراش واقعا بهش مدیون بودم و در تلاش بودم تا مشکلمو برطرف کنم. اما واقعا نمیدونستم راه حل این ترس و وحشت تموم نشدنی چیه. روز شنبه بود و تازه از خواب بیدار شده بودم و داشتم میرفتم پایین که صدای نریمان به گوشم رسید. داشت با تلفن صحبت میکرد. گوش دادی چی گفتم محسن؟ هیچ اسمی نباید از من برده بشه. جفتشونو جوری ناکار میکنی که تا عمر دارن ردش روی صورت و بدنشون بمونه. میخوام بفهمن عاقبت آزار و اذیت ناموس مردم چیه. کاری میکنی تا ابد سمت زن جماعت نرن. میفهمی چی میگم دیگه؟ مکسی کرد و دوباره کلافه گفت نه محسن، نه، ابدا نمیخوام اون نجسشون بیفته گردنم. از خجالتشون که در اومدی بندازشون یه جا که یکی پیداشون کنه. بیجون روی پله ها نشستم. شک نداشتم داشت در مورد منصور و برادرش حرف میزد. در مورد 2 نفری که کابوس خواب و بیدارین بودن. نریمان که تازه منو دیده بود سری تلفن رو قطع کرد و با عجله به سمتم اومد. زیر بازوم رو گرفت و از جا بلندم کرد. خوبی عزیزم؟ چشمای خیس از اشکمو بهش دوختم. در مورد اون 2 نفر سری به نشونه مثبت تکون داد و سرمو بوسید. آره قربونت برم. مطمئن باش بلایی سرشون میارم که تا عمر دارن سمت زن جماعت نرن. تموم تن و بدنم میلرزید.
دوباره خاطرات اون روزهای شوم یادم اومده بود. نریمان کمکم کرد روی مبل دراز بکشم. خودشم کنارم نشست و سرم روی پاش گذاشت و با ملایمت گفت با یه دکتر در مورد مشکل صحبت کردم. با غصه نگاش کردم. حق میدادم بهش. یه هفته تمام بود. به دلش کرده بودم و نذاشته بودم بهم دست بزنه. وقتی اشکم و دید سری گفت به خدا که به خاطر خودم نبود. من نگران تو هم فرشته. تویی که هنوز یه لبخند واقعی به لبت نیومده. میخوام اون 3 روز نسو فراموش کنی. میخوام بدونی من نریمانم. نه منصور. میخوام اینو بدونی که من بهت آسیب نمیرسونم. من جونم هم واسط میدم قربونت برم. هرگز اذیتت نمیکنم. میخوام بهم اعتماد کنی. اعتماد تو به من بزرگترین سرمایه زندگی منه. شرمنده از روی پاش بلند شدم. دستمو مشت کردم و گفتم روز اول من اگر مخالف این وصلت بودم یه دلیلش همین حال و روزم بود. نریمان خودشو به سمتم کشون. دست دورشونم حلقه کرد و منو در آغوش گرفت. دوستش داشتم. نمیتونستم منکر این حس بشم. اون لحظه خیلی بیشتر از 7 روز گذشته دوستش داشتم. 1000 بار این حرفو تو ذهنم تکرار کرده بودم که نریمان منصور نیست. قصد آزار دادنم رو نداره. اما اختیار تن و بدنم و همینطور افکارم انگار دست خودم نبود. دستهای سردم و دورش حلقه کردم و خواستم یه بار دیگه به خودم فرصت بدم. اما به محض بستن چشمم صورت نحس و کریه منصور جلوی چشمم ظاهر شد. چنگی به دستش زدم و گفتم با هم حرف بزن نریمان. نذار خاطره اون روزای تلخ بیاد جلوی چشمم. و نریمان شروع کرد به حرف زدن. از دوست داشتن چند سالش برام گفت. از اولین باری که صعبم فرو رفته بودم تو بغلش و اونقدر نریمان تو گوشم نجوای عاشقانه کرد که بالاخره باهاش همسو شدم و انگار واقعا تونسته بودم به ترسم و اون حس بدم غلبه کنم. اون شب تو بغلش خیلی زود چشمم گرم خواب شد و خوابم برد. با حس تکون خفیفی اما چشم باز کردم. هنوز روی همون کاناپه بودم اما تو آغوش نریمان. با دیدن چشمای بازم لبخندی زد و صبح بخیر بهم گفت و بوسه گرمی روی پیشونیم نشون. من اما یه جورایی ازش خجالت میکشیدم. واسه همین به بهونه حاضر کردن صبحانه خواستم از جا بلند شم. اما نریمان اجازه نداد. امروز مهمون منی خانوما. شما بشین فقط دستور بده. اونقدر خوابالود بودم که چشمی گفتم و همونجا دراز کشیدم. نریمان پتوی نازکی رو انداخت و دوباره سرمو بوسید. نیم ساعته با سینی صبونه اینجا. از جا بلند نشو. دوباره چشم گفتم بهش. اصلا دلم میخواست تا ابد به این مرد چشم بگم. نریمان رفت و نیم ساعت بعد با یه سینی صبحانه مفصل برگشت. نیمرو، کره و مربا، خامه و پنیر و گردو و همینطور یک کاسه آجیل. خودش هم نشست روبروم و همونطور که داشت در مورد کارش حرف میزد لقمه های صبحونه رو به خوردم میداد. بعد از صبحانه حاضر شدیم و برای گشت زدن تو شهر از خونه بیرون رفتیم. بعد از چند سال زندگی تو اون شهر واسه اولین بار بود که برای دیدن جاهای دیدنی شهر میرفتیم. چند جایی رو رفتیم و بعدم ناهار رو توی یکی از بهترین رستورانای شهر خوردیم. بعد از اونم دوباره گشتی زدیم و چند تابلو عقاب خالی خریدم تا سر فرصت برای عکس گرفتن با نریمان به یه عکاسی سر بزنیم. و بعد از اون خسته از روزی که داشتیم قبل از غروب به خونه برگشتیم. اون شب وقتی خسته از پیاده روی زیاد لباس راحتی پوشیده بودم و روی تخت دراز کشیده بودم زنگ خونه به صدا در اومد. با تعجب نیمخیز شدم و رو به نریمان گفتم این وقت شب کیه؟ ساعت از 10 شب گذشته بود. نریمان از تراس اتاق نگاهی به کوچه انداخت. نمیدونم. تو تاریکی شب چیزی معلوم نیست. بمون من میرم ببینم کیه. نریمان که بیرون رفت از تراس نگاهی به حیاط انداختم. خوب که نگاه کردم احساس کردم یه زن و مرد جلوی در هستن. کمی بعد وقتی نریمان در رو باز کرد و اون زن و مرد جلو اومدن تو نور کم حیاط چهره ستاره خانم رو دیدم و دلهره عجیبی افتاد به جونم. سری لباس عوض کردم و از اتاق بیرون زدم. از طرفی دلم میخواست بدونم چی شده که این زن و مرد این موقع شب اومدن اینجا. از طرف دیگه بعدم نمیومد که ستاره خانم منو تو جایگاه جدیدم ببینه. به عنوان خانم اون خونه. هرچند اگر منو میدید خبر ازدواجم با نریمان عین بمب تو ده صدا میکرد و بعد احتمالاً باید منتظر تبعات بعدش میشستم. البته که شاید مجید زحمت پخش کردن این خبر رو کشیده بود. وارد سالن که شدم ستاره روی مبل نشسته بود و پدر مجیدم کنارش. هنوز منو ندیده بودن. برای یه لحظه ای روی پله ها ایستادم. ستاره خانم با حالی خراب گفت چی بگم نریمان؟ چی بگم از حال و روز بچم؟ مجید پاک عقلش رو از دست داده. این زنی که عین مون پسر احمق منو گرفته تو مشتش. از یه طرف شده نوکر خونه‌زاد اون،
از یه طرفم این اسفند رو آتیشه واسه پیدا کردن فرشته. دیروز اومده بود یه سرخونه. عین بچه‌ها گریه می‌کرد. میگفت فرشته رفته زن نریمان شده. من که میدونستم پرت و پلا میگه. گفتم باز یه چیزی خورده، اختیار عقلشو از دست داده، داره مزخرف میگه. وقتی دید محلش نمیدیم، با اون وسیله تهدیدمون کرد که یا میری دنبال فرشته و میاریدش یا خودمو از بین میبرم. اونقدر تهدیدمون کرد که مجبور شدیم دست به دامن تو بشیم. قبل اینکه نریمان جوابشونو بده، گلویی صاف کردم و با غرور از پله‌ها پایین رفتم. ستاره خانم با دیدن من مات و مبهوت از جا بلند شد. دهنش از تعجب باز مونده بود. حقم داشت. فرشته بیچاره‌ای که له له میزد برای توجه پسرش کجا، زنی که با پیراهنی گرون قیمت و سر و دستی پر از طلا داشت از پله‌های خونه برادر شوهرش پایین میومد کجا. من اصلا و ذاتاً آدمی نبودم که بخوام فخر فروشی کنم یا با غرور با کسی برخورد کنم. اما ستاره فرق داشت. نصف حقش بود. به عمد این رفتارو کرده بودم. نریمان با دیدنم لبخندی به پهنای صورت زد و به طرفم اومد و جلوی چشمای حیرت زده هر دو نفر دستمو گرفت و گفت: مجید درست گفته زنده داشت. من و فرشته ازدواج کردیم. ستاره خانم وجد زده دستشو گذاشت جلوی دهنش. چی کار کردی؟ سوزان پس کجاست نریمان؟ زن بیچاره خبردار این فتنه آوار شده سر زندگیش. نریمان با عصبانیت گفت: بهتر مراقب حرف زدنتون باشید زنده داشت. من هرگز نمیتونم وایسم و توهینای شما بزنم و بشنوم. فرشته زن منه. از پسر بی عرضه شما طلاق گرفته، عده‌ش هم سر اومده و بعد به عقد من در اومده. منت رو سر من گذاشته با بله گفتنش. بعد اینم تحت هیچ شرایطی در برابر توهینایی که بزنم میشه سکوت نمیکنم. پدر مجید سری به نشونه افسوس تکون داد. از اولم اومدن ما اشتباه بود. باور کن 1000 بار به مجید گفتم قید این زنو بزنه، اما به گوشش نمیره. از طرفی بله قربانگوی اون زنه که فتنه و هر جاییه، از طرفی جون میده برای بخشیده شدنش توسط فرشته. ما فردا صبح برمیگردیم ده. اون وقت خودم حالیش میکنم که فرشته زن شوهر داره. نمیذارم دیگه مزاحم شما بشه. نریمان نیم نگاهی به من انداخت و گفت: ببخشید که نمیتونم امشب تو خونم ازتون پذیرایی کنم. ستاره خانم بهت زده نالید: داری ما رو بیرون میکنی از خونت؟ نریمان شونه‌ای بالا انداخت و منو به خودش نزدیکتر کرد. دوست ندارم تو بهترین روز زندگیم اوقات همسرمو تلخ کنم. ستاره خانم با حرص از جا بلند شد و گفت: این زن جادوت کرده نریمان. واسه دعا گرفته. نیشخندی زدم و گفتم: من اگر اهل جادو چنبل بودم زندگیم رو با پسر بی‌لیاقت تو حفظ می‌کردم. البته که باید از شما و پسرتون تشکر کنم. واقعا ازتون ممنونم که باعث شدید من دل از اون زندگی بکنم. اگر شما انقدر عصابم نمیدادید، من هیچ وقت نمیتونستم معنای واقعی عشق و دوست داشتن رو بفهمم. به اینجای صحبتم که رسیدم به طرف نریمان برگشتم و با محبت گفتم: ببخشید نریمان جان، من خیلی خستم. میرم بالا. نریمان باشه‌ای گفت و منتظر بهشون نگاه کرد. باورشون نمیشد نریمان داره از خونش بیرونشون میکنه. راستش اگر ستاره خانم بهم توهین نمیکرد، کاری به کارش نداشتم. موندنشون تو خونه ضرری به من نمیرسون. اما با توهیناش بهم ثابت کرده بود این زن هنوز از من بیزاره و تمام تلاشش رو میکنه تا منو عذاب بده. نیم ساعت بعد از تراس اتاق دیدم که نریمان تا دم در همراهیشون کرد. حس خوبی داشتم. احساس قدرت. حس میکردم با حمایت نریمان میتونم انتقام گذشته تلخم رو از همه اون آدمو بگیرم. احساس میکردم دیگه از هیچ کس و هیچ چیزی نمیترسم. عشق نریمان جسورم کرده بود. رابطه من و نریمان روز به روز بهتر و بهتر میشد. منی که هیچ خانواده‌ای نداشتم، کل عشق و محبتم رو نثار نریمان میکردم. مردی که مشخص بود تا اون روز همچین محبت نابی رو ندیده و الحقم که نریمان تمام محبت‌هام رو با روش خودش جبران میکرد. خیلی زود اتاقک لباسم پر شد از کیف و کفش و لباسای راحتی و مجلسی و مانتوهای گرون قیمت. جعبه طلاهام روز به روز سنگین‌تر میشد و زندگی روی خوشش رو بهم نشون داده بود. البته نه فقط به لحاظ مالی، به لحاظ معنوی هم همینطور بود. جوری که با تمام وجودم میخواستم نریمان یه بار دیگه بهم پیشنهاد دائمی کردن عقدو بده. صبح که از خواب پا میشدم بعد از خوردن صبحونه و تدارک دیدن نهار، معلم سرخونه میومد و درسای کنکورو با هم کار میکرد. گاهی شبا همراه نریمان به مهمونی میرفتیم و گاهی برای گشت و گذار به جاهای دیدنی شهر. 1 ماهی بعد از محرمیتمون بود که یه روز نریمان با یه هدیه بسیار گرون شگفت زدم کرد. سیما خانم چند روزی بود برگشته بود و راستش منم دیگه بعدم نمی اومد کارای خونم رو بهش بسپارم و خودم به تفریح و گشت و گذار و درس خوندنم برسم.
نریمان میگفت نمیخوام وقت تو با آشپزی و تمیز کردن خونه بگذرونی. میگفت از لحظه به لحظه زندگیت لذت ببر. به جای تمام اون سختیایی که کشیدی، الان راحت باش و به آرامش برس. اون روز تازه از خواب بیدار شده بودم و بعد از پوشیدن لباس برای خوردن صبحونه راهی آشپزخونه شده بودم که سیما خانم با شوق گفت: خانم. آقا نریمان گفتم وقتی بیدار شدید برید تو حیاط. ابروی بالا انداختم و بدون خوردن صبحونه با تعجب به سمت حیاط رفتم. یه ماشین مشکی وسط حیاط ایستاده بود و نریمان دست به کمر کنار ماشین بود و داشت نگام میکرد. گیج و من گفتم: کسی اومده؟ ماشین کیه؟ چند قدم به سمتم اومد. از پله‌های ورودی بالا اومد و سویچ ماشین رو گرفت جلوی چشمم و با خنده گفت: ماشین سرکار خانومه. با چشمای گرد شده از تعجب نگاش کردم و گفتم: چی میگی نریمان؟ ماشین من اصلا رانندگی بلد نیستم. دست دور کمرم حلقه کرد و بوسه‌ای به گونم زد و گفت: مگه من مردم؟ خودم یادت میدم بانو. حالا بدو بیا سوار شو بریم شیرینی ماشین تو بهمون بدی. محکم بوسیدمش و گفتم: صبر کن برم حاضر شم. با عجله به سمت اتاق دویدم. از شوق روی پاهام بند نبودم. یه بار که با هم رفته بودیم بیرون دقیقاً همون مدل و رنگ ماشین رو دیده بودم و به نریمان گفته بودم عجب ماشین قشنگی. و حالا همون ماشین وسط حیاط خونه بود و نریمان برای من خریده بودش. آخه انگار خوشبختی رو تو بغلم گرفته بودم. نریمان اصرار داشت خودم پشت فرمون بشینم، اما جرئت نداشتم که. برای همین نریمان خودش نشست و قرار شد منو ببره اطراف شهر که خلوت‌تره و اونجا رانندگی رو یادم بده تا بعداً سر فرصت بتونم تو شهرم یاد بگیرم. از شدت خوشحالی لبخند لحظه‌ای از لبم دور نمی‌شد. داشتم با خودم فکر می‌کردم اگه پاداش اون همه سختی بودن کنار نریمان بود، من حاضر بودم 100 بار دیگه اون سختی‌ها رو تحمل کنم، به شرط اینکه بعدش کنار نریمان به آرامش برسم. کنار مردی که از نگاه من بهترین و عاشق‌ترین مرد دنیا بود. تو اون مدت حتی یه بار نشده بود با هم بحث کنیم. یعنی من اونقدر تو همون مدت کوتاه عاشقش شده بودم که هر چی میگفت چشم بسته میگفتم چشم و نریمانم اونقدر دوستم داشت که تمام تلاشش رو میکرد تا رفاهم رو فراهم کنه. یواش یواش با کمکای نریمان رانندگی رو یاد گرفتم. 10 روزی که کنار دستم نشست کمی جسارت پیدا کردم. چند باری هم همراه نریمان تو شهر رانندگی کردم. 1 ماه و نیم از محرمیتمون گذشته بود و اونقدر جسارت پیدا کرده بودم که خودم با ماشین بیرون میرفتم. از خریدای خورده‌ریز خونه گرفته تا کارای بانکی و هر چیزی که لازم بود. اون روز تازه از بیرون برگشته بودم و داشتم از پله‌ها میرفتم بالا که سیما خانم هر زده جلومو گرفت و گفت: سلام خانم، تشریف بیارید تو سالن، مهمون دارید. اخ می‌کردم و گفتم: مهمون؟ اونم بی خبر. حالا کی هست؟ کمی دست کرد و معذب گفت: ببخشید تو رو خدا، نمیدونستم باید چی کار کنم. با محل کار آقا تماس گرفتم، جواب ندادن. منم مجبور شدم راشون بدم تا خودتون بیاید. کلافه گفتم: خب کیه این مهمون ناخونده؟ انتظار شنیدن اسم هر کسی رو داشتم الا اون اسمی که از زبون سیما شنیدم. سوزان، زن سابق نریمان. اصلا وقتی گفت سوزان دست و پاهام شل شد. هول افتاد به دلم. ترس از دست دادن زندگیم. ترس اون مرد عاشق بیشه‌ای که خیال می‌کردم تا دنیاست واسه من میمونه. هنوز جای پا محکم نشده بود و نریمانم دیگه پیشنهاد عقد دائم نداده بود و من روزی 1000 بار خودم رو سرزنش می‌کردم که چرا از روز اول راضی نشدم به عقد دائم. در حالی که سعی می‌کردم با کشیدن یک نفس عمیق از نگرانیم کم کنم گفتم: اومده اینجا چیکار؟ واسه چی راش دادی داخل؟ عقلت نمی‌رسید که زن سابق آقا رو نباید راه بدی؟ سیما خانم شرمنده سر زیر انداخت. ببخشید تو رو خدا خانم، آخه چطور بیرونش می‌کردم؟ درست نبود. با حرص گفتم: خیلی خوب، برو پذیرایی کن تا من لباس عوض کنم و بیام. پله ها رو 2 تا 1 کردم و با عجله وارد اتاقم شدم. سرسری یه دوش گرفتم و موهامو خوش کردم. حسابی دیر شده بود، اما نمیتونستم با اون سر و ریخ برم جلوی زن سابق شوهرم. یه آرایش ملایم کردم و یکی از بهترین کت و دامنام رو تنم کردم. موهای بلندم رو پشت شونه رها کردم و به آرومی پایین رفتم. وقتی وارد سالن شدم و چشمم به سوزان افتاد، فهمیدم نه حمام رفتن، نه آرایش کردن و نه حتی پوشیدن بهترین لباسا نمیتونست منو به حد و اندازه اون زن زیبا و ظریف برسونه. زنی با قد متوسط و لاغرندام، با موهای فر و قهوه‌ای رنگ و چشمایی درشت و لبای قلوه‌ای. زنی که از زیبایی هیچی کم نداشت و حقیقتا من نمیدونستم نریمان چطور عاشق این زن زیبا نشده. با دیدن سوزان ترس و دلهرم بیشتر شد. اصلا نمیدونستم باید چی بهش بگم. وسط سالن خونه ایستاده بودم و خیره نگاش میکردم.
انگار من آدمی بودم که اون خونه را غصب کرده بودم. اون خونه و زندگی و اون مرد عاشق بیشه رو. با صدای لرزونی بفرماییدی گفتم و تقریبا وا رفتم روی مبل. کمی خودم رو جمع و جور کردم و با صدای گرفته ادامه دادم. خوشوقتم. من فرشته هستم. لبخندی زد. دندونای ردیف و سفیدش زیباییش رو 2 چندان کرد. و البته صدای نرم و زنونش. میشناسمتون. عروس ستاره. البته عروس سابق ستاره و زن فعلی نریمان. البته موقت. اینو گفت و نیشخندی زد. انگار تو دلم رخت میشستن. چشم خوندم و رو به سیما خانم گفتم لطف کن زنگ بزن نریمان جان امروز زودتر بیاد. بهشون بگو مهمون داریم. سوزان پا روی پا انداخت و با غرور گفت نریمان که تو شهر نیست. واسه چک کردن بارای لندن رفته رفسنجان. بهت زده نگاش کردم. چطور همچین اطلاعات دقیقی از رفت و آمد نریمان داشت؟ البته که نریمان این رو به هم گفته بود. منتها من فراموش کرده بودم. به سختی لبخندی زدم و گفتم من میتونم علت حضور شما رو بدونم. نگاهی به اطراف انداخت و از جا بلند شد. جلوی تابلو فرش زن نیمه برهنه‌ای که به دیوار وصل بود ایستاد و گفت دست به دکور خونه نزدید. همه چیز همونطوریه که من چیده بودم. برای چیدن این خونه 6 ماه تموم زحمت کشیدم. خرید لوکس‌ترین وسیله ها و چیدنشون به بهترین شکل ممکن. فکر نمی‌کردم یه روز همش به دست یه زن غربتی بیفته. کلاف دستم رو مشت کردم و گفتم ببخشید نمیخواید علت حضورتون رو بگید؟ قطعا برای چک کردن دکور خونه نیومدید. به سمتم چرخید و دست به کمر با لبخندی که اصلا احساس خوبی بهش نداشتم به سمتم اومد. حس می‌کردم در برابر این زن هیچی واسه عرضه ندارم. اصلا حرفی برای گفتن به این زن نداشتم. 2 قدمی ایستاد و با نیشخندی گفت خیلی دوست داشتم بدونم تو چی داشتی که نریمان عاشقت شده بود. وقتی گفت نریمان عاشقت شده بود انگار یکم دلم آروم گرفت. قبلش 1000 جور فکر ناجور به سرم خورده بود. وقتی دید جواب نمیدم لباشو جمع کرد و شونه‌ای بالا انداخت. حالا فهمیدم که هیچی نداشتی. لااقل از من چیزی سر نداشتی. با صدای لرزونی گفتم طلاق شما ربطی به من نداشته. نریمان قبل از دیدن من می‌خواسته از شما جدا بشه. حتی گفته خود شما بیشتر اصرار به طلاق داشتید. منم تا قبل از طلاق رسمی شما هیچ امیدی به نریمان نداده بودم. خندید و دستی به موهاش کشید. به تو گفته من اصرار به طلاق داشتم. به سختی آب دهنم رو قورت دادم و بله ضعیفی گفتم. ابروی بالا انداخت و گفت البته من طلاق می‌خواستم. اما دلیلش رو بهت گفته؟ سری به نشونه نه تکون دادم. چشماشو ریز کرد و انگشت اشاره‌شو به تخت سینم زد. تو باعث شدی نریمان هیچ وقت منو نبینه. نه منو نه عشق منو. با نفرت نگام کرد و دوباره ادامه داد. تو یه دخترک روستایی هیچی ندار. یه دختر بی سواد و بی آبرو. اشک حلقه زد تو چشمم. قطعاً ستاره از گذشته من به این زن گفته بود. وگرنه این زن از کجا میدونست ماجرای بی آبروی منو؟ کمی خودش رو جمع و جور کرد و با خشم ادامه داد. البته دلیل اصلی طلاق ما این نبود. کیفش رو از روی مبل برداشت و به هم نزدیک شد. دلیل اصلیش رو از خود نریمان بپرس. شک ندارم جسارت گفتنش رو نداره. اینو گفت و تنه محکمی به هم زد و از کنارم رد شد. دستی به شونه دردناکم کشیدم و به سمتش چرخیدم. نرسیده به در با صدای بلندی گفت تو در حد و اندازه این خونه و زندگی نیستی. لایقش هم نیستی. خیلی زود همه رو از دست میدی. این حرف منو یادت نره دختر. اینو گفت و در رو محکم به هم کوبید و ترسی عجیب به جون من انداخت. عذاب وجدان داشتم. حس می‌کردم در مورد علت جداییشون زیاد سوال نپرسیدم از نریمان. دیگه تو اون خونه احساس آرامش نمی‌کردم. از فکر اینکه تمام اون وسایل و سوزان خریده و دکور کرده عذاب می‌کشیدم. دقیقاً حس یه دزد رو داشتم. دزدی که به زندگی اون زن حمله کرده بود و خوشبختیشو ازش گرفته بود. اون شب وقتی نریمان برگشت خونه ساعت از 12 شب گذشته بود. خسته از سفری که داشت اول به حمام پناه برد. من اما دلم طاقت نداشت و فردا صبر کنم. همش حرفای سوزان میومد تو سرم. دیگه طاقت موندن تو اون خونه رو نداشتم. حاضر بودم برگردم تو همون سویت ساده، اما تو خونه‌ای که اون زن دکور کرده بود نباشم. نریمان وقتی کنارم اومد انگار متوجه حال بعدم شد که با وجود خستگی زیاد به هم نزدیک شد و دستور کمرم حلقه کرد. بوسه‌ای به موهام نشوند و زیر گوشم زمزمه کرد. چیزی شده؟ ناراحت به نظر میرسی عزیزم. به سمت چرخیدم. اون شب اگر دلیل طلاقشون رو نمیفهمیدم قطعا خواب چشمم نمیومد. واسه همین با صدای ضعیفی گفتم تو و سوزان واسه چی هستم طلاق گرفتید؟ یهو اخماش تو هم شد. چی شده بعد از این همه وقت یاد این ماجرا افتادی؟ بی مقدمه گفتم سوزان اینجا بود.
جا خورد. برای لحظه ای مکث کرد و بعد شاکی گفت چرا رش دادی داخل؟ من راش ندادم. سیما راش داده بود. بعدم اومد اینجا و یه حرفای عجیب و غریبی زد. از چیدمان این خونه گفت. از اینکه همه وسایلش رو خودش خریده و دکور کرده. اما نریمان، من از وقتی رفته دیگه تو این خونه احساس آرامش ندارم. حس میکنم عین یه دزد به خونه و زندگی اون زن حمله کردم. بعدم گفت مقصر طلاقتون من بودم. گفت دلیل اصلی طلاق رو از تو سوال کنم. نریمان کلافه چنگی به موهاش زد. چطور نشستی به مزخرفات اون زن گوش کردی؟ شاکی گفتم مگه نگفتی اون زن خودش طلاق میخواسته؟ پس چرا یه طوری رفتار میکرد انگار من باعث و بانی خراب شدن زندگیشم؟ چرا گفت دلیل اصلی طلاق از تو بپرسم؟ من دارم از عذاب وجدان میمیرم نریمان. اصلا اون از کجا میدونست که تو امروز تو شهر نیستی؟ از کجا میدونست عقد ما موقته؟ اون چطور انقدر از مسائل خصوصی زندگی ما خبر داره؟ نریمان منو کشید تو بغلش و با ملایمت گفت قربونت برم، خودتو عذاب نده. خودت میدونی که چقدر دوستت دارم. سوزان یه زمانی زن من بوده. پدرش شریک کاری من بوده. برادرش هنوزم که هنوزه شریک کاری منه. البته که به راحتی میتونه از طریق برادرش از رفت آمدای من با خبر بشه. از طرفی مهمونای مراسم عقد ما دوستای مشترک من و برادر سوزانن. عجیب نیست فهمیدن این که ما عقد موقت کردیم. در مورد این که میگی سوزان تو رو با استوبانی طلاق ما میدونسته هم همه چیز روشنه. سوزان خیلی وقت بود میدونست من یکی دیگر رو دوست دارم. نمیدونست تو کی هستی. فقط میدونست تو دل و دینم رو به یکی باختم. خب طبیعیه که واسش سنگین بود قبول این ماجرا. به قول خودش غرورش شکسته شده بود. واسه همین بود که کم کم از من دور شد. با اینکه من هیچ رفتار بدی باهاش نداشتم. حتی تلاش کردم تا رابطمون رو درست کنم. اما غرور سوزان خیلی واسش مهم بود. الانم همه چیز بین ما تموم شده. خیلی وقت تموم شده. حتی قبل از طلاق تو. نیازی نیست انقدر خودتو عذاب بدی. اش نشست روی گونم و با صدای لرزونی گفتم این خونه رو اون دکور کرده. بوسه‌ای به دستم که تو دستش بود زد و بله ضعیفی گفت. آهی کشیدم و گفتم سعی میکنم باهاش کنار بیام. زمزمه کرد من نمیخوام تو با چیزی کنار بیای. من بهترین ها رو واسط فراهم میکنم. اون شب تا دمدمای صبح خواب چشمم نیومد و نزدیک اذان صبح بود که تازه خوابیدم. نمیدونم چقدر خواب بودم که با سر و صدای عجیبی از خواب بیدار شدم. گیج و منگ به سمت تراس رفتم. صدای حرف زدن و سر و صدای چند مرد می اومد و آفتاب تا وسط اتاق پهن شده بود. از ترس نگاهی به حیاط انداختم. چند مرد مشغول بردن اسباب اساسیه خونه بودن. ابروی بالا انداختم و سری لباس عوض کردم و رفتم پایین. وارد سالن که شدم تقریبا دیگه هیچ وسیله‌ای تو اون سالن بزرگ نبود. نه فرشای ابریشم و دستباف، نه تابلوهای گرون قیمت و نه حتی مبلای کلاسیکی که با پارچه‌های مخمل زرشکی رنگ جلوه قشنگی به سالن داده بود. سیما خانم با دیدنم به سرعت جلو دوید و گفت صبح بخیر خانم. بیایید ببینید آقا چیکار کرده. از صبح کله سحر رفته چند نفر آورده کل وسایل خونه رو خالی کردن. فقط مونده وسایل بالا. حتی تو آشپزخونه هم چیزی باقی نذاشتن. گفتن قراره کل وسایل رو با سلیقه شما بخرن. بی اختیار لبخندی روی لبم نشست. اصلا فکر نمی‌کردم نریمان همچین کاری کنه. عوض کردن کل وسایل اون خونه بزرگ خرج سنگینی رو دستش میذاشت. این یعنی امروز و فردا بود که ازم بخواد عقد رو دائمی کنی. وگرنه کدوم مردی واسه زنی که موقتاً تو زندگیشه همچین خرجی میکنه. خواستم به سمت حیاط برم که نریمان خودش اومد داخل. هیجان زده جلو رفتم و گفتم این چه کاری بود کردی نریمان جان؟ من راضی نبودم این همه خرج بندازم رو دستت. دستمو گرفت و منو کشید تو بغلش و زمزمه کرد اینجا خونه توئه. دوست دارم تو خونت آرامش داشته باشی عزیزم. دروغ چرا؟ کیلو کیلو قند آب شد تو دلم. کم کاری نبود کاری که نریمان کرده بود. خدا میدونست چقدر ممنونش بودم. کل وسایل خونه بار 2 کامیون بزرگ شد و از خونه بیرون رفت. اما اون روز نه من پرسیدم اون وسایل کجا رفت نه نریمان توضیحی داد. موقع نهار که شد نهار رو از بیرون گرفت. اونقدر خونه لخت و بی وسیله بود که روی زمین نشستیم و نهار خوردیم. و بعد قرار شد سیما خانم بمونه خونه و ما برای خرید وسایل خونه راهی بازار بشیم. اول از همه چند تخت فرش خریدیم. تمام تلاشمو می‌کردم تا همه چیز شیک و مد روز باشه. گاهی ناخودآگاه به سمت وسایلی می‌رفتم که قبلا سوزان عینش رو خریده بود و گاهی با راهنمایی نریمان بهترین ها رو انتخاب می‌کردم. تا شب فقط تونستیم فرش و مبل و پرده رو انتخاب کنیم و قرار شد مبل و فرشا رو تا فردا قبل از ظهر برامون بفرستن. پرده ها هم قرار بود یه هفته ای آماده بشه. اما هنوز کلی وسیله مونده بود.
از تخت و میز ناهارخوری گرفته تا وسایل برقی و ظرف و ظروف. به پیشنهاد نریمان برگشتیم خونه. سیما خانم و راهی خونه دخترش کردیم تا شب اونجا بمونه. خودمون هم شناسنامه و عقدنامه موقت رو برداشتیم و راهی هتل شدیم. مقصدمون یکی از بهترین هتل‌های شهر بود که من قدیما فقط چند باری از کنارش رد شده بودم. یه ساختمون بسیار بلند با یه نمای شیشه‌ای که از دور جلب توجه می‌کرد. اتاق ما یه اتاق بزرگ با مبلمان چوبی کرم رنگ و یخچال و تلویزیون بود که پنجره قدیش به باغای اطراف باز می‌شد. قرار بود یه هفته تو اون هتل بمونیم. یه هفته رویایی که برای من بسیار لذت بخش و خاطر انگیز بود. صبح از همراه نریمان دنبال خرید و دکور خونه جدید بودیم. شبا هم خسته از روز شلوغی که داشتیم با نریمان ساعت‌ها با هم حرف می‌زدیم. از خونه و وسایل جدیدش، از آینده‌ای که قرار بود کنار هم بسازیم. یادمه تو همون یه هفته یکی دو بار حرفو به سمت بچه دار شدن پیش کشیده بودم. نه که مستقیم چیزی بگم، اما غیر مستقیم اشاره کرده بودم. ولی هر بار نریمان به طرز ماهرانه‌ای حرفو عوض می‌کرد و این دلهره رو به جون من مینداخت که نکنه عشق تند نریمان به عرق سردی نشسته باشه. اما وقتی رفتارهای دیگه‌ش رو نگاه می‌کردم، ته دلم قرص می‌شد که این مرد از ته قلبش منو دوست داره. که اگه نداشت اینطوری به سازم نمی‌رقصید. حدوداً 7-8 روزی گذشته بود و دیگه همه چیز برای برگشت ما به خونه آماده بود. همه وسایل خونه طبق سلیقه من و راهنمایی نریمان خریده شده بود و از نظر خودم خونه خیلی قشنگتر از قبل شده بود. تو فضای نشیمن اول مبلای راحتی گذاشته بودیم و تو فضای پذیرایی مبلای کلاسیک و سلطنتی. فرشا رو تو 2 رنگ سبز و کرم خریده بودیم. رنگ سبز برای پذیرایی، رنگ کرم برای نشیمن اول. یه تخت خواب 2 نفره خیلی قشنگم واسه خودمون خریده بودیم که فروشنده میگفت از جنس چوب گردوه. یه کاناپه 3 نفره چرم قهوه‌ای هم برای اتاق خواب گرفته بودیم و چند تا آباژور و یه سری گلدون و یه سری هم تابلو واسه تزیین خونه. وسایل برقی از بهترین و بروزترین برندها بود و کارو برای سیما خانم راحت‌تر کرده بود. هرچند که قبلش هم کلی وسیله عالی تو اون خونه بود. چیزی که اما این وسط خیلی فرق داشت احساس من بود. دیگه احساس سنگینی نداشتم. دیگه حس نمی‌کردم عین یه دزد اومدم و زندگی اون زنو ازش گرفتم. حداقل خونه‌شو. نریمانم 1000 بار با هم حرف زده بود و قانعم کرده بود که حتی اگر من از مجید جدا نمی‌شدم، اون و سوزان بازم از هم جدا می‌شدن. هر بار اما از نریمان می‌پرسیدم علت اصلی طلاقتون چی بوده، میگفت علتی جز نبوده عشق و علاقه نداشته. مدتی از برگشتنمون به خونه گذشته بود. یادمه تابستون رو به اتمام بود که یه روز زنگ تلفن خونه به صدا در اومد. تازه معلم ریاضیم از خونه رفته بود و سیما خانم گفته بود یه زن جوان پشت تلفن با من کار داره. با تعجب گوشی رو برداشتم، اما به جای شنیدن صدای یه زن، صدای گرفته مجید به گوشم رسید. به به فرشته خانم، زن سابق من و زنموی فعلیم. نفس عمیقی کشیدم و گفتم واسه چی زنگ زدی مجید؟ میدونی اگه نریمان بفهمه زنگ زدی چی کارت میکنه؟ با صدایی که نفرت توش موج میزد گفت اسم اون مردکو به زبون نیار. خوب گوش کن ببین من چی بهت میگم. من تا به اون عموی نامردم یه زخم کاری نزنم ولکن نیستم. میفهمی؟ زندگیتون رو تبدیل به جهنم. نذاشتم حرفش تموم شه. تلفنو گذاشتم و سریع از پریز کشیدمش. دستام عین بید میلرزید. چنگی به موهام زدم و روی مبل نشستم. هنوز حرفای سوزان یادم نرفته بود که سر و کله مجید پیدا شده بود. سیما رو صدا زدم و گفتم من میرم بالا بخوابم. تلفنو وصل کن، جز نریمان هر کسی زنگ زد بدون سوال و جواب تلفنو قطع میکنی. شنیدی؟ سیما خانم چشمی گفت و سیم تلفنو برداشت و وصلش کرد. با حالی خراب از پله ها بالا رفتم. شک نداشتم مجید و سوزان نمیذاشتم ما راحت زندگیمون رو بکنیم و من چقدر ساده دل بودم که فکر میکردم بالاخره خوشبختی منو در آغوش کشیده. در حالی که روی تخت دراز کشیده بودم و سعی میکردم بخوابم نمیتونستم و به این فکر میکردم که باید هر جور شده از نریمان میخواستم عقد موقت رو باطل کنه و خطبه عقد دائم رو جاری کنه. تازه برای چیدن میز ناهار رفته بودم پایین که نریمان رسید خونه. حسابی پکر بود و اخماش در هم. میز رو به سیما خانم سپردم و با عجله نزدیکش شدم. کیفش رو از دستش گرفتم و بوسه‌ای به گونه‌اش زدم. خسته نباشی عزیزم. خوش اومدی. خوبی؟ طوری شده؟ نیم نگاهی به هم انداخت. بریم بالا لباس عوض کنم، اونجا بهت میگم. نگران دنبالش راه افتادم. با خودم گفتم باید تو اولین فرصت بهش بگم که مجید زنگ زده. نریمان خودش بلد بود چطور مجید رو ساکت کنه. وارد اتاق که شدیم با هرس کراواتش رو باز کرد و گفت مجید اومده شهر. هول افتاد به دلم و با صدای لرزونی گفتم خب بیاد، به ما چه؟
اومده که بمونه. دست اون زن هر جاییش رو هم گرفته و وسایلش رو جمع کرده، خونش رو فروخته و اومده اینجا یه خونه گرفته تا زندگی کنه. بهونه‌ش هم اینه که زنش تو ده هرز میرفته. آوردتش اینجا بلکه بتونه جمعش کنه. دلم گواهی بد میداد. از پشت نزدیکش شدم و مشغول ماساژ دادن شونه‌ها شدم و گفتم ما که کاری به اونا نداریم قربونت برم. لازم نیست انقدر خودتو ناراحت کنی. کلافه گفت فکر کردی مجید دست برمی‌داره از مزاحمت؟ چند بار تونو که زبونم اومد که بهش بگم مجید زنگ زده، اما پشیمون شدم. خودش به اندازه کافی پریشون و عصبانی بود. واسه همین با ملایمت گفتم اینقدر هرس نخور عزیزم. مجید سرش گرم زن و زندگی خودشه. هنر کنه به قول تو زن خودشو جمع جور کنه. بعد تو فکر کردی سحر بهش اجازه میده یه قدم سمت ما برداره؟ محاله، مخصوصا که میدونه من تو این شهرم. پس قطعاً حساسیت بیشتری روی رفت و آمداش به خرج میده. نریمان لبه تخت نشست و گفت واسم عجیبه چرا ستاره تا الان خبر ازدواج ما رو پخش نکرده. من همش منتظر بودم خانوادت بیان سراغت، یا حتی باهات تماس بگیرن، یا بیان سراغ من تو شرکت. لبخند تلخی زدم و گفتم از کجا میدونی نگفته؟ شاید من اونقدر برای خانوادم بی اهمیت بودم که حتی رغبت نکردن سراغمو بگیرن. نریمان بعد از سکوتی کوتاه گفت از این ماجراها بوی خوب مشامم نمیرسه. حس میکنم مجید اومده برای تلافی. از بچگیش همین جوری بود. عین شتر کینه‌ای. نمیگه من رفتم زن گرفتم و فرشته رو از خودم روندم. میگه تو نشستی زیر پای فرشته و مجبورش کردی به طلاق. نشستم کنارش و گفتم بهش فکر نکن عزیزم. مجید زندگی خودشو داره. عین این مدتی که کاری به کار ما نداشته. سری تکون داد. چی بگم والا؟ امیدوارم همینطوری باشه که تو میگی. خیال نریمان رو راحت کرده بودم، اما خیال خودم ابدا راحت نبود. تهدیدای مجیدم تمومی نداشت. انگار خبر از رفت و آمدای نریمان داشت که به محض رفتنش زنگ میزد و با حرفاش آزارم میداد. البته که من به محض شنیدن صداش تلفن رو قطع میکردم، اما مزاحمتاش به شدت عصبی و پرخاشگرم کرده بود. ترس از دست دادن زندگیم، ترس از دست دادن مردی که قد جونم میخواستمش، بعد جور تو جونم ریشه دوونده بود. آخر هفته بود و من خسته از هفته شلوغ و پر اضطرابی که پشت سر گذاشته بودم، تازه از سالن ورزشی که تو این مدت به اصرار نریمان توش اسم نوشته بودم و میرفتم بیرون زده بودم که صدای زنی به گوشم رسید. فرشته جون، یه لحظه. به سمت صدا برگشتم. زن جوانی بود که به تازگی میومد سالن. یه زن قد بلند با اندامی توپر و بسیار حراف. موهاشو بلند کرده بود و همیشه رژ لب قرمز به لب داشت. برخلاف من که کم حرف و گوشه‌گیر بودم، تو همون یه هفته‌ای که اومده بود با همه دوست شده بود و همه رو به اسم صدا میزد. کیفمو تو ماشین گذاشتم و صبر کردم تا به هم برسه. زن که اسمش ماندانا بود با عجله از عرض خیابون رد شد و گفت خوبی عزیزم؟ ببخشید مزاحمت شدم. دیدم ماشین داری، گفتم اگه میشه منم تا یه جا برسونی. لبخند نصف نیمه‌ای زدم و گفتم بفرمایید سوار شید. هرچند میلی برسوندنش نداشتم، اما انگار نه گفتن رو بلد نبودم. ماندانا سوار ماشین شد و با شوق نگاهی به اطراف انداخت. ماشین خودته یا ماشین همسرت؟ لبخندی زدم. ماشین خودمه. ابرویی بالا انداخت. پس باید شوهرت حسابی پولدار باشه. بی جواب گذاشتمش. ماندانا اما زن پرحرفی بود و حتی سکوت منم باعث نمیشد دست از حرافیش برداره. شوهر من که آب از دستش نمیچکه. وضع مالیش خوبه ها، ولی پول به جونش بسته است. هر بار میخواد یه چیزی واسم بخره جونش بالا میاد تا 2 قرون پول بده. راستی خیلی وقت اینجا زندگی میکنید؟ آخه ما تازه اومدیم اینجا. هیچ کسی رو هم نمیشناسم. خیلی دوست دارم با یکی رفت و آمد کنم. کوتاه گفتم نه، منم تازه اومدم. با هیجان گفت پس میتونیم دوستای خوبی باشیم واسه هم. خونه شما کدوم سمته؟ با اکراه حس محله رو بردم. لبخندی به لبش نشست و گفت اتفاقا خونه ما هم همون حوالیه. درست 2 کوچه بالاتر از شما. به زور لبخندی زدم و سری تکون دادم. وقتی جلوی در خونه‌شون پیاده‌اش کردم، اصرار پشت اصرار که بیا خونمون. به سختی از سر خودم بازش کردم و راهی خونه شدم. نرسیده به در خونه چشمم به مجید افتاد. جلوی خونه یه پاشو به دیوار تکیه داده بود و داشت اون زهرماری رو میکشید. بدون اینکه اهمیتی بهش بدم تکبوقی زدم تا باغبون تازه‌ای که نریمان استخدام کرده بود در حیاط واسم باز کنه. با باز شدن در حیاط مجید سرشو بالا گرفت. به محض دیدن من با عجله جلو اومد. سری قفل در رو زدم و شیشه رو بالا کشیدم. چند باری به شیشه کوبید و سر و صدا کرد. اما من حتی سرم رو به سمتش نچرخوندم.
در که باز شد آقا صابر باغبون خونه با کنجکاوی نگاهی به مجید انداخت. شیشه رو یکم پایین کشیدم و با جدیت گفتم آقا صابر بیا این مردک رو بنداز بیرون. بعدم زنگ بزن پلیس. مجید با عصبانیت گفت وایسا کارت دارم. واسه چی از من فرار میکنی؟ 2 کلم حرف میخوام باهات بزنم. بی اهمیت بهش وارد خونه شدم. مجید خواست دنبالم بیاد که آقا صابر مانع شد. مرد قوی هیکلی بود و به راحتی میتونست بلایی سر مجید بیاره که دیگه اونورا پیداش نشه و قدلم نکنه. ماشین رو وسط حیاط نگه داشتم و با صدای بلندی گفتم بندازش بیرون آقا صابر. نمیخواد دعوا را بندازی. اگر سر و صدا کرد پلیس خبر میکنم. آقا صابر چشمی گفت و مجید رو انداخت بیرون و در رو بست. با عصبانیت وارد خونه شدم. کاش یکی بود که میتونست جلوی مجید و کارای احمقانش رو بگیره. کمی فکر کردم و بعد تلفن رو برداشتم و شماره خونه آبجی فریده رو گرفتم. صداش که به گوشم رسید لبخندی زدم و گفتم سلام خواهر بی وفا. فریده هیجان زده گفت تویی فرشته؟ من بی وفام یا تو که معلوم نیست کجا رفتی؟ آهی کشیدم و گفتم مگه خبرش به گوش شما نرسیده؟ گفت خبر چی؟ خبر این که رفتی شدی زن دوم عموی مجید؟ چرا والا؟ عین بم تو ده صدا کرده. آقا جون قدغن کرده کسی سمتت بیاد. البته قدغن نمی کردم ما ازت نشونی نداشتیم. 1-2 بارم که خودت تماس گرفتی که اصلا نگفتی همچین کاری کردی. کلافه گفتم من زن دوم نریمان نشدم فریده. نریمان چند ماه قبل زنش رو طلاق داده بود. ماجرای طلاقشون هم به من هیچ ربطی نداشت. آبجی فریده گفت چی بگم والا؟ ستاره نشسته همه جا پر کرده که تو با جادو جنبر زندگی برادر شوهرش رو خراب کردی. آقا جون گفته دستش به تو برسه زندت نمیذاره. داداش رضا یه بیچاره رو بگو که تاوان حمایت از تو رو بد جور داد. آقا جون وکیل گرفت و خونه رو از چنگش در آورد. الانم گفته تا رضا دختری که اون میخواد و نگیره دیگه 1 قرونم بهش کمک نمیکنه. شنیدم شوهرت خیلی پول داره. اگه واقعا زن دومش نیستی و حرفت خریدار داره یه فکری به حال داداشمون بکن. نفس عمیقی کشیدم و گفتم ماجرا خیلی پیچیده تر از اونی هست که تو فکر میکنی فریده. همه چیز خراب شده. پلای پشت سر من بدجوری خراب شده که دیگه درست کردنش ممکن نیست. منم الان زنگ نزدم تا در مورد این مسائل حرف بزنم. زنگ زدم یه خواهش ازت بکنم. از رسوایی سحرم خبر دارم. از وقتی اومدن شیراز مجید نذاشته یه آب خوش از گلوی من پایین بره. مدام زنگ میزنه و مزاحمم میشه. امروز دیگه پا رو از حد فراتر گذاشته اومده در خونم. داره زندگیمو نابود میکنه آبجی. فریده با گیجی گفت خب چه کاری از دست من برمیاد فرشته؟ گفتم یه شماره تماس، یه راه ارتباطی با سحر بهم بده. من باید باهاش حرف بزنم. بهش بگم شوهرش مدام مزاحم من میشه. شاید اون بتونه جلوی مجید رو بگیره. فریده اما به جای اینکه جوابمو بده یهو گفت خبر داری شوهرت خونه پدری مجید رو ازشون گرفته؟ با تعجب گفتم نه. که فریده گفت من نمیدونم بینشون چی گذشته، اما حق پدر مجید نبود سر پیری آواره خونه دوماد بشه. خیلیا تو روستا سعی کردن ریشگه رو بذارن و نریمانو از تصمیمش منصرف کنن. میگن این خونه قد پول خورده تو جیب شوهرت هم نمیشه، اما انگار بد جور لش کرده. خب مجیدم حتما میخواد این کار عموشو تلافی کنه. متعجب از اتفاقاتی افتاده گفتم چی بگم والا؟ من از زبون تو دارم میشنوم. الانم کاری به این کارا ندارم. تو یه آدرس یه شماره تلفن از سحر واسم گیر بیار تا من بتونم شر این مجید رو از سر زندگیم حذف کنم. فریده با شیء گفت و قرار شد اگر تونست چیزی پیدا کنه به هم زنگ بزنه. شماره تلفن خونه رو هم گرفت. ازش قول گرفتم هر وقت گذرش به شهر افتاد حتما بهمون سر بزنه و اینطور شد که بعد از کمی حرف زدن گوشی رو گذاشتم. فکرم اما درگیر بود. از همه بیشتر درگیر رضا بود. رضایی که بد تاوان داده بود. از دست دادن حمایت آقا جون قطعا براش سنگین تموم میشد. اما وقتی خودم میدونستم رضا چه نگاهی به من داره، حمایت کردن ازش عین نارو زدن به زندگیم بود. و همینطور نارو زدن به خود رضا. اگه من دوباره سمت رضا میرفتم یا ازش حمایت میکردم، دوباره ممکن بود بهم دل ببنده و فکر کنه خبریه. رضا باید از من دل سرد میشد تا میچسبید به زندگیش، تا میتونست ازدواج کنه و سر و سامونی به خودش بده. هر چی که بود احساس میکردم دیگه کاری از دست من واسه رضا ساخته نیست. این خودش بود که باید به خودش کمک میکرد. هرچند میدونستم به خاطر من این بلا سرش اومده،
اما خب به خاطر حسی که بهم داشت هیچ کاری از دستم بر نمی اومد. 2-3 روز طول کشید تا فریده با هم تماس گرفت. نتونسته بود شماره تلفنی از سحر پیدا کنه، اما آدرس خونش رو پیدا کرده بود. خونشون توی یکی از محله‌های پایین شهر بود. آدرسش رو داشتم، اما راسته جرأت رفتن به اون محله رو به تنهایی نداشتم. از طرفی نمیتونستم به نریمان حرفی بزنم، چون از روز اول مزاحمت‌ها رو پنهون کرده بودم و حالا بعد از این همه وقت چطور میتونستم بهش بگم که مجید کل این مدت مزاحمم میشده. یادم اوایل مهر ماه بود و من با جدیت بیشتری داشتم درس میخوندم تا خودم رو واسه کنکور آماده کنم. صدای بوق ماشین نریمان که به گوشم رسید، سری وسایلمو جمع کردم و رفتم پایین. تازه وارد سالن شده بود که بهش رسیدم. یه دسته گل بزرگ و یه جعبه دستش بود. با کنجکاوی جلو رفتم و دسته گل و جعبه رو ازش گرفتم و گفتم خبری آقا نریمان؟ خندید و گفت میگم برات. ابروی بالا انداختم و دنبالش رو افتادم. وارد اتاق که شدیم دستور کمرم حلقه کرد و با شیطنت گفت نمیدونی امروز چه روزیه؟ کمی فکر کردم و گفتم نه، چه روزیه؟ از جیب کتش یه جعبه در آورد. بازش کرد و گرفت روبروم. یه گردنبند ظریف و بسیار زیبا به شکل یک قلب با نگین‌های سفید. با شوق گفتم به چه مناسبت؟ بوسه این نثارم کرد و گردنبند رو برام بست. وزیر گوشم زمزمه کرد تولدت مبارک فرشته من. با شگفتی نگاش کردم. تو عمرم کسی برام تولد نگرفته بود. البته نه فقط واسه من. کلاً تو خانواده ما تولد و این چیزا هیچ اهمیتی نداشت. حتی کسی یادش نبود و اون یکی تولدش رو تبریک بگه یا یه کادوی ساده بهش بده. واسه همین تاریخ تولدم اصلاً یادم نبود. در حالی که دست می‌کشیدم روی گردنبندم خندیدم و گفتم تو تاریخ تولد منو از کجا میدونستی؟ وای نریمان، خیلی خوشحالم کردی. اصلا فکر نمی‌کردم اون گل و این کادو به خاطر تولدم باشه. چشمکی زد و گفت یکی از اون لباسای خوشگلتو تن کن بریم کیک تولدتو ببریم و بخوریم. فردا هم بنده در بس در اختیار خانومم. دلم میخواد بریم اطراف یه گشتی بزنیم. چشمی گفتم و یه دامن نمیدی با یه بلوز مجلسی پوشیدم. موهام رو بالا سرم بستم و آرایش کردم و همراه نریمان از پله ها پایین رفتم. نرسیده به سالن اما زنگ تلفن به صدا در اومد. نریمان جلوتر از من رفت و گوشی رو برداشت. چند باری الو الو گفت و وقتی دید کسی جواب نمیده تلفن رو گذاشت. دوباره دیگه همین اتفاق افتاده بود. یه نفر زنگ میزد و تا نریمان گوشی رو برمی‌داشت تلفن رو قطع می‌کرد. دلهره افتاد به جونم. بازوی نریمان رو گرفتم و گفتم سیمش رو قطع کن کلا. هر کی هست میخواد اذیت کنه. اما حرفم تموم نشده تلفن برای بار 4 به صدا در اومد. نریمان نگاهی بهم انداخت. این بار تو بردار. لب گزیدم و گفتم من و تو که نداره عزیزم. وقتی نمیخواد جواب بده جواب نمیده. باشه تو بردار. شاید زبونش باز شد. عین کسی که کار خطایی کرده باشه با دستای لرزون تلفن رو برداشتم. تا الو گفتم صدای بم مردونه‌ای به گوشم رسید. سلام عزیزم. ترسیده نگاهی به نریمان انداختم. با دقت داشت نگاه میکرد. آب دهنم رو به سختی قورت دادم و گفتم شما؟ مرد خندید. دلهرم بیشتر شد. انگار تو دلم رخت میشستن. نمیشناسی عزیزم؟ امروز با هم. وحشت زده گوشی رو گذاشتم. نریمان اخمی کرد و گفت کی بود؟ مزاحم عزیزم. من نمیشناختمش. دوستای عزیز و مهربونم، یک دنیا ممنونم که تا پایان این قسمت همراه هم بودید و خوشحال میشم اگه نظراتتون رو در مورد این قسمت توی کامنت ها با ما به اشتراک بذارید.